بسم الله الرحمن الرحیم. به نام یاد خداوند. با عرض سلام و درود. امیدوار هستم جور و صحتمند و سر حال باشین. دوستان عزیزی که ما را گزارش تصویری بیننده هستن و همچنین عزیزانی که صدای ما را شنونده هستن، امیدوار هستم جور و صحتمند و سر حال باشین. و آمد عید هست و امروز ما هم در مال بازار ولایت سمنگان آمدیم و سخن از عید است. عید قربان هم نزدیک است، چیزی هم بیش نمانده. شاید آخرای هفته هم بخیر عید قربان باشه و همه شهروندان در اینجا آمدن و بعضیا که نیاز برای گوسفند، بز و یا هم دیگر مواشی دارند، اینها خریداری میکنن و میخوان عید را به گونه همیشه و مثل همیشه بهتر و بهتر تجلیل کنند. دوستان عزیز، حالا هم در کنار یک از شهروندان ما و که اینها مصروف فروش مواشی هستند در مال بازار، با اینا مصاحبه می داشته باشیم. سلام وقت بخیر. و علیکم السلام. جور هستیم، بخیر است، خیرت است. شما زنده و سلامت باشین. اسمتون؟ اسمم محمد هاشم است، قریه خوجاقای ولایت. محمد هاشم جان، میشه برای ما بگین که چطور از فروشات مواشی، گوسفند و غیره؟ خوب است، بسیار خوب است. از بازارهای پیش کده ولی یک ذره قلمه شده، ولی بازارهای پیش چند دو گوسفند سودا کردیم، یکیش 9000 سودا کردیم، یکیش 18000. بسیار خوب. این که فروشات شما خوب هست، آیا مردم بیشتر خریداری میکنن و یا هم مواشی را میارن اینجا به فروش میرسونن؟ خریدارا میگیرن، به فروش میرسونن. مثلا همین رقمی است. خودتان برای چی آمادگی گرفتین؟ برای قربانی داریم، شکر خورا و چی کردیم دیگه. از اینکه قربانی هم دارین دیگه، آمادگی ها لازم را هم گرفتین. آیا عید را مثل پارسال و سالهای قبل تجلیل میکنین یا هم کرونا را مد نظر میگیرین؟ یعنی ان شاء الله کرونا را مد نظر میگیریم. بود یه تا شرط است که خود درد چی است، این وقت از پیش کده کرونا را مد نظر میگیریم. بله. خب پیامتان برای شهروندان درباره عید چی هست؟ پیام من است که شهروندان عزیز بده کرونا را مراد کنن. مریضات چی شده، مردم بسیار سلاپاس شده، زیرا شده. رقم مقصد ما به من پیام من است. تشکر. سلامت باش. سلام. خب دوستان عزیز، فروشات هم میگن خوب هست. شکر خداوند. ما هم آرزوی ما همی است که تمام شهروندان ما فروشات و خریدارشان خوب باشه و بهتر باشه تا که بتونن به امورات زندگیشون بهتر و بهتر برسن. دوستان عزیز، باز هم خوش آمدید و در کنار یک دیگر از شهروندان ما هستیم که در اینجا مصروف فروش مواشی و بعضیشان هم مصروف خرید مواشی برای عید قربان و گرفتن آمادگی عید قربان هستند. سلام وقت بخیر. علیکم السلام. خوش آمدید. خوب هستین؟ شکر فضل خدا. چطور است بازارهای عید قربان؟ بازارهای عید قربان بازارها خوب است، بد نیست، مال قیمت هستن. فروشنده هستین یا خریدار؟ ما خریدار هستیم. چی تصمیم دارین برای چی بگیرین؟ برید یک گاو بگیریم. تنها برای فامیل خودتان است و یا هم در بعضی مناطق رسم رواج برمی است که چندین فامیل یک بعض جای 7 نفر شریک میشن از هر همسایه، ولی از ما یک فامیل است. یک فامیل. خب چطور هست از اینکه استقبال مردم از عید قربان، که آیا به نظر شما عید قربان را مردم تجلیل میکنن یا خیر؟ مردم ضعیف است بسیار. 3-4 ماه قرنطینه بود، مردم جان نداره. بسیار مال لاغری میکوبن، مال خوب نمیخرن. سالهای آینده بسیار مال خوب میخرن ولی مال خوب مزه‌دار نمیخرن، مردم جان نداره. چی پیام دارین برای شهروندان که عید را چگونه باید تجلیل بکنن؟ پیام رو عید فقط دعا کنن خدا یک آرامی بیاره، آرامی و خوشی تیر کنه عید دیگه. پیام ما پیام خدا یک آرامی و خوشی مسلمان‌ها تیر کنه. کسی که داره نداره خدا بهشان بده. زنده و سلامت باشید. تشکر. سلامت بخیر باشید. خب دوستان عزیز، امیدوار هستم که عید قربان هم به خیر و به خوشی برای تمام شهروندان ما سپری شود و یک عید بهتر و بهتر نسبت به عید رمضانی که بیشتر مردم در قرنطینه سپری کردن بهتر از عید گذشته باشه. سلام علیکم.
علیکم السلام، خوش آمدید. زنده و سلامت باشین. در قدم نخست میشه خود را معرفی بکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. اسمم محمد نعیم، یک تن از جلابای ولایت سمنگان میباشم. محمد نعیم جان، چطور از کاروبار و خودت فروشنده هستی و یا هم خریدار؟ کاروبار شکر است، خوب است. ما خود ما هم فروشنده است و هم خریدار. هر دو کار همزمان پیش میبرید. جلاب است. چطور است؟ هنوز دسلاف کردین به قول خودتان فروشات و یا هم خریداری کردین یا خیر؟ بله بله، دسلاف هم کردیم، خریدیم هم، فروختیم هم. همین وقتا بازار خوب است. آمد ایده است، مردم قربانی میگیرن. همین وقت بازار قربانی گرم است، خوب است. چطور است نرخ‌ها؟ نرخ‌ها ثابت است، پایین است، بالا است، چی رقم؟ نرخ‌ها خوب است، طبعا خوب است، هم ثابت است و هم خوب است. فعلا فروشات خوب است. برای امروز چقدر گوسفند آوردین برای فروش؟ آیا از شما فروشات گوسفند است و یا هم هر نوع مواشی که باشه؟ نه خیر، از ما خو به حساب گوسفند نیست، به حساب گو است. گو گوساله این چیزا را ما فروشات میکنیم. چطور است؟ آیا مردم استقبال میکنند، خریداری میکنند یا خیر؟ بله بله، فعلا بازار قربانی خیلی گرم است. فعلا فروشات ها بسیار خوب است ماشاءالله. تشکر از شما. سلامت باشید. دوستان عزیز، بازارها هم طبق که میبینیم نام خدا پر جنب و جوش است و شهروندان ما هم به خاطر گرفتن قربانی ها در مال بازار آمدند. در اینجا ما شما شاهدی هستیم، میبینیم در تصویر که انواع مواشی در اینجا به خرید و فروش میرسند. سلام، وقت بخیر. چه حال دارین؟ خوب است. خیر. میشه یکم بلندتر صحبت بکنین و نامتان؟ نام خیر محمد. خیر محمد جان، امروز طبق که دیده میشه یک دانه گوی بسیار نام خدا قوی را به فروش آوردین یا یک میای آمدن بفروشیم. چند قیمت ماندین بالای گو؟ 46,000. چقدر گوشت میکنه ای؟ نمیفهم دیگه. خب چطور آیا برید خودت هم آمادگی گرفتی در خانه یا خیر؟ بله. چی آمادگی گرفتی؟ یک گوسفند. خود دوستان عزیز خودشان گو را بالای مردم میفروشه و خودشان برای خانه گوسفند خریده. این که دلیلش چی است از اینا میپرسیم. خب هر کس دلش دیگه تشکر. دوستان عزیز، هر کس دلش که گوسفند خرید، گو خرید، هر چی که خرید، بازار هست و شوق است، عید هست و به هر گونه‌ای که مردم عزیز ما میخوان تجلیل میکنن و یک عید خوب داشته باشند. سلام، وقت بخیر. و علیکم السلام. تشکر. اسم شما؟ شفیع شفیع جان، در اینجا چطور آمده؟ به خاطر گرفتن یک قربانی پر مردم لباس. چی مد نظر دارین که در عید قربان برتون بگیرین به خاطر قربانی؟ از نگاه چی؟ گاو میگیرین، گوسفند میگیرین، کدام بز مد نظر دارین چی است؟ وضعیت بازار دیده اگر توانیم ما قربانی که انفرادی بگیریم و اگر قوچ خوبتر، اعلاتر، اگر نبود مجبور اگر گوی که قوم دوستا و رفقایی که سهم داشته باشن شریک خود شد. چطور است؟ آیا از نرخ‌هایی که تا هنوز حتما بیع هم کردین که قیمتات به چه رقم هست، آیا راضی هستین یا خیر؟ یک چیزی واضح و طبیعی است که در نزدیک آمد عید عوض که انصاف شود، به انصافی نه تنهایی که به مال‌های قربانی بلکه تماما ضرورت بشر بالا رفته است. خودت انشالله مجرد است یا که نامزاد است؟ خیلی هر رو متأهل است. متأهل هستین. جنجالای عید از سر نامزددارا اینا شکر خداوند خلاص شدن که گرفتن قربانی خانه خسروی گپا ندارن و تنها ضرورت در خانه خودشان است که باید در خانه خودشان ببرن. گپی نیست لالا جون، مقصد ضرورت ها کلی بشر می داشته باشه، نه تنهایی که برای نامزاد و نامزد بازی، ولی بعدم زندگی است که انسان طبعا در امورات زندگی خود مشکلات داره دیگه، باید تحمل شود. پیام عیدتون برای شهروندان چی است؟ پیام ما برای شهروندان عزیز است که امیدوار است یک عیدی که
با خوشی سپری بکند، با آرامی و امنیت، با صلح و شفقت و مهربانی سپری بکند. تشکر از شما. دوستان عزیز، بعضی از شهروندان ما از یک نرخ‌ها فوق‌العاده بالا هست شکایت دارند و بعضی دوستان دیگر که توان مالی خوبتر دارند مشکل با پول و گپاشان اصلا فکر نمیکنند و تنها چیزی که هست میخوایم بهترین مواشی را برای عید قربان به خاطر قربانی خریداری بکنند. سلام وقت بخیر. و علیکم السلام. اسمتون؟ اسم عبدالخلیل. عبدالخلیل خان، چطور چی خریدین امروز؟ امروز جان قند یک قربانی خریدیم. یک قربانی خریدیم تا 8,000. شکر مال بسیار است، مال پریمان است، شکر برکت خدا ارزان است. 8,000 روپیه به نظر خودت قیمت خریدی یا ارزان؟ خوب است، بابای است دیگه. قیمت هم نیست، ارزان هم نیست. چطور است از دیدگاه شما بازاران نرخ و نوا؟ نرخ نوا خوب است دیگه. چند روز پیش که داری خوب است ولی کم پایین آمده. شکر مال هم زیاد است. پایین است شکر. آیا راستی برای ما بگن که خانه کدام طرف است که باز ما و همکارا بخیر میمان شویم دهید؟ خانه قشاسه پایین شهر سمانگان. برو بخیر یک میمانی اول خان جان هم آماده شد میریم. گوشت قربانی تیار است. هر وقت بین بکشیم بریم بدر پیشرویتون باز دروازه باز است، دیده است امروز میاد مردم. به نظر شما عید با عیدهای گذشته چگونه است؟ خوب است، عید قربان است دیگه، برکت زیاد است. از این پیشای کده کلش خوب است. پیام عیدتان برای شهروندان و برای هموطنان چه؟ هموطنان من شکر پیام میده صلح آرامی گیا، عید بخیر تیر کنه، با آرامی تیر کنه، در افغانستان وطن ما شما صلح بیا، قرار بیا، آرامی بیا. الهی آمین. تشکر از شما. زنده باشید در کن. بخیر. دوستان عزیز، اینا بخیر برای ما خو یک میمانی هم درک شد. شما هم روزای عید با دوستانتان دید و بازدید بکنین، اما با شرطی که کرونا را مد نظر بگیرید. خب دوستان عزیز، بینندگان عزیز، شما را باز هم به ادامه گزارش امروز ما خوش آمدید میگم و مردم هم جمع و جوش دارن در بازار و آمادگی عید را میگیرن. همچنان از میوه های خشک و میوه های تازه اینا خریداری میکنند تا عید قربان رنگین و رنگین تر دسترخوان هایشان پر رنگ باشند. و در این قسمت هم با یک از شهروندان هستیم که اینا هم مصروف خرید بودن. سلام وقت بخیر. علیکم السلام. اسمتون؟ اکرام الدین جان، چی خریداری کردین؟ خریداری سودای دیگه در میوه و اسکت و کالا و لباس می‌خریم. مشخص کدام چیزها را برای خودتان خریدین و از میوه خشک چه گرفتین؟ میوه‌اش این چیزی که کار است اینجا گرفتیم دیگه، کشمش و نخود و بادام و هر. چقدر خرید کردین در حدود؟ 2,000 روپیه خرید کردیم. از نظر شما آیا نرخ و نوای میوه خشک بالا است پایین است چی رقم؟ نرخ نوا دم عید رمضان تمام یک نرخ است. یعنی شما از نرخ نوا راضی هستید؟ چی پیام داری برای دوستا، برای شهروندان شهر ایبک در عید؟ جانجوریش نمی‌خوایم چی پیام دیگه، آرامی باشه. یعنی برقراری است دیگه، به میالی که شهر سمنگان آرامی است. تشکر از شما. خب دوستان عزیز، تمام شهروندان ما مصروف خرید هستند و بازار هم نام خدا پرجوش هستند و دکاندارها هم مصروف کاروبارشان هستند. در ادامه هم با ما باشین، با چند تن شهروندان ما و دکانداران عزیز هم مصاحبه می داشته باشیم و پیام های عیدشان می داشته باشیم.
عزیز باز هم شما را خوش آمدید میگم. در ادامه گزارش و در اینجا در داخل دکان با یکی از شهروندان شهر ایبک هستیم که اینا هم طبق معمول طبق دیگر که شهروندان ما مصروف خریداری هستن، اینا هم برای عید خریداری میکنن. سلام وقت بخیر. علیکم السلام، شما خوب هستین؟ ان شاء الله بخیر هستین. خیر شما زنده و سلامت باشین. میشه در قدم نخست خود را معرفی بکنید بر دوستان؟ نام موجب الرحمن ارزیزی است. آقای عزیزی، چطور است عید برای شما؟ آیا از نظر شما پررنگ خواهد بود یا نه یک عید ضعیف؟ الحمدلله بیخ پررنگ است، به خاطر از اینکه عید برکت از خودش، عید خودش عبادت است. وقتی زمانی که عید عبادت باشه، برکت باشه، خامخا پر برکت می باشه. خب شما چی آمادگی گرفتین برای عید؟ از قربانی، از لباس نو؟ الحمدلله هم قربانی گرفتیم، هم لباس نو گرفتیم، از همه چیز ان شاء الله آمادگی گرفتیم، به خاطر از اینکه همه عید مسلمان است، عبادت مسلمان است، همه خوشحالی مسلمان است. پیامبر عالم اسلام دین مقدس اسلام برای مسلمان این فقط این خوشحالی قرار داده، این عبادت قرار داده، این عید. خب آیا از نرخ و نوای بازار از دکاندارا که اجناس را به فروش میرسانند به نظر شما نرخ و نوا مناسب هست؟ الحمدلله مناسب است، بیخ اساس متوسط از همه چیز ناموده ارزان است. الحمدلله برکت هم از وقت بادام هم از ان شاء الله کسی پریشان نیست. چی پیام دارین برای شهروندا و همچنان در ادامه میشه پیام عیدی تان را برای شهروندان تقدیم بکنید؟ پیام عیدی است که پیامبر عالم اسلام میگه کسی که توان قربانی را داره، اگر قربانی نمیکنه میگه در عیدگاه ما حاضر نشه. ما پیام برای تماما کل مسلمان است که فقط اگر توانای قربانی را داشته باشه، قربانی را به وجه احسن مال اعلی را بگیره. مال اوسط را برای دین مقدس اسلام برای زکات گفته، مال اعلی را برای قربانی گفته. اگر قربانی میکنن مال اعلی را بگیرن، مال نقصدار را نگیرن. به خاطر از اینکه دین مقدس اسلام چیز حیوانات نقصدار برای قربانی نگفته، مال اعلی گفته. پیام معنی است فقط ایده فقط به خوش و خوشحالی بگذارن، فقط کالای نو بگیرن، خوشحالی بکنن. به خاطر خوشحالیش هم از جمله عبادت است. 5 وقت نماز بخونه، فقط در عیدگاه حاضر شود. لیکن یک به نام عید میاد در بازار شکر خودم میزنه، نماز نمیخونه. اینی واجب بر بالای هر مسلمان است باید نماز عید دو رکعت نماز در وقت احسن ان شاء الله ادا بکنه، قربانیش هم بکنه، بخیر خوشحالی هم بکنه. از مال حرام باز قربانی نمیشه، مال حلال بگیره، از پول حلال قربانی بگیره. تشکر از شما. امیدوار هستم که عید بر شما هم پر رنگ و پر جوش باشه. کامیاب باشین، جور باشین. تشکر. سلامت باشین. تشکر از آقای عزیزی از مصاحبه زیبایشان و دوستان عزیز. طبق که اینا اشاره کردن به هر اندازه‌ای که شما توان مالی دارین میتونین شما قربانی بگیرین. این حتمی نیست که باید شما یک دانه گاو قربانی بکنین و یا هم یک گوسفند بسیار بالا شما قربانی بکنین. به موضوع توان تایی که شما هم قرضا رو اوگار نشین، شما میتونین به مو اندازه‌ای که ضرورت هست توان مالی دارین میتونین قربانی بگیرین و در این کاروان قربانی کسایی که قربانی دارن شما هم شریک شوید. کسایی که 29000 نقده دارن 29000 برای از واجب است. کسایی که توانش نداره برای از واجب هم نیست، مسئول هم نیست، گناهکار هم نمیشه. تشکر. سلام وقت بخیر. سلام علیکم. خوب هستین؟ سرتان خوب است؟ خرامیست؟ زنده و سلامت باشین. میشه خود را برای بینندگان عزیز معرفی بکنید؟ تشکر. نام سید نبی الله است، یک تن از دکانداران شهر ایبک. سید نبی الله جان، چطور از بازارهای عید؟ بازار الحمدلله خوب هستند دیگه. مقصد نظر به سالهای قبل کمی کم رنگ است دیگه، فروشات و خریدار مردم دیگه بازم الحمدلله خوب است. با این کم رنگی شما چطور است؟ نرخ و نوا بلند است و یا هم پایین؟ نرخ و نوا مناسب است دیگه، قیمت نیست، مقصد خوب است، مناسب است. خودتان برای چی آمادگی گرفتین؟ قربانی، میوه خشک؟ دیگه طبعا برای قربانی هم برای عید قربان هم قربانی لازم است گرفتیم و هم میوه هر دوش. بیشتر در این روزا از کدام میوه خشک و یا هم از شیرینی باب کدامش بیشتر فروش داره؟ بیشتر چیزایی که ضروری است، کشمش و نخود و بادام و پسته، خسته، بعضی چیزای دیگه
مثل چاکلیت و بادام چیزا به فروش میرسه، کیک و کلچه و چیزا. دکاندارای بعضی از دکاندارا دور از شما باشه که در این روزهای عید که میشه نزدیک عید 1 کیلو نخود به اندازه 2 کیلو نخود حساب میکنن، قیمتا را بالا میبرن. گفتنی خودت برای اونا چی است؟ این خو یک کار خوب نیست واقعیت. دیگه پیام برای دکاندارا می است که انصاف داشته باشن، انصاف در نظر بگیرن، چون وقتی کسی که دکاندار که انصاف داشته باشه میتونه میشه فروشات خوب داشته باشه، دیگه مشتری بیشتر داشته باشه، هم سر نگاه باشه. انصاف خوب است دیگه، باید انصاف در نظر بگیرن، چون فروشاتشان هم خوب میشه، دیگه مشتریشان هم بیشتر میشه، دیگه خوب است. تشکر. میشه به عنوان آخرین سوال پیامتان را برای پیام عیدی البته برای شهروندان ارائه کنید. ما پیش از پیش عید سعید قربان به هموطنان عزیزم تبریک میگم. دیگه یک عید خوب خوش داشته باشن، پیشرو داشته باشن و به امید از اینکه ما یک عید خوب خوش آری از جنگ، یک عید صلح داشته باشیم، مردم با یک امنیت کامل، با یک امنیت سرتاسری در ولایت ما به خصوص در کشور عظیم افغانستان داشته باشیم آرزو میکنم. تشکر از شما. خب دوستان عزیز، در عید قربان بر علاوه که طبق که گفتیم قربانی هست، همچنان میوه های خوش هم بر سر دسترخوان های هموطنان ما خواهد بود و در کناری شیرینی های مختلف نوع مردم استفاده میکنه و چه خوب هست که ما این همه مصرفات را همچنان مد نظر بگیریم تا که نقصی برای ما هم نباشه و از تمام دکاندارای عزیز هم ما خواهشمند به این هستیم که نرخ را پایین بیارن تا دوستان عزیز ما، شهروندان ما که نمیتونن قربانی بگیرن، حداقل در سر دسترخوان هایشان چند نوع از میوه های خشک موجود باشد تا اونا هم یک عید خوبتر و مناسب را تجلیل بکنند. یکی از دکان‌های تکه فروشی و یخن فروشی هستیم در قسمت بالای بازار که یکی از شهروندان ما مصروف خرید یخندوزی، البته تکه یخندوزی برشان هستن که میخواین در عید یک لباس بهتر و مقبولتر برشان بدوزن. سلام و وقت بخیر. سلام علیکم. شما خوب هستید؟ شما زنده و سلامت باشین. میشه در قدم نخست خود را معرفی بکنید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. حشمت الله محسن هستم. حشمت الله جان، طبق که ما دیدم خودتان مصروف خریداری یخن هستید. بله، ما روزای بازار عید است، خواستم که یک یخن بگیرم برای عید. تا هنوز لباس نو برتان نداختید؟ نه خیر، یک لباس جور کردیم اما یخندوزی نبود، خواستم یگان یخن هم بگیرم برای عید. نامزد نیستین ان شاء الله؟ هستم دو تا طفلکم دارم. نامزد هستین، دو تا طفل دارین؟ نه، عرسی کردیم. بسیار خوب. حالت مجردی از سر شما تیر شده و از اینکه در عید بیشتر جنجال سر مجردها که البته نامزددارا هست و نظر ما که ایدی بردن هست و خریداری برای نامزاد هست، اینا کارهایی است که یک جوان نامزاد باید انجام بده. طبعا بله، از ما از سر ما تیر شده دوره نامزادی، فقط ما ثابت اولاد هستم، فعلا خواستم که یگان یخن بگیرم برای عید. خب برای خودتون خو یخن میگیرین، برای اولادات چی گرفتین و میشه در عید قربان چی گرفتین؟ قربانی دارین یا خیر؟ تشکر، زنده باشین. قربانی خود هنوز نگرفتیم، هنوز هم وقت است. خواستیم بر بازار پنجشنبه هم وقت است که قربانی بگیریم. اگر امروز گفتیم بگیریم تا 3 روز 4 روز دیگه که در عید مانده قربانی خود خراب میکنه، میشه مالا از طرف اطراف میاد دیگه میاد او را ما بگیریم در خانه ببریم، تا 1 2 روز 3 روز دیگه در خانه ما عادت نمیکنه و چیز نمیخوره، پس همون چیز خود از دست میته، ضعیف میشه. پس ما خواستیم که در بازار پنجشنبه بخیر قربانی بگیریم. ان شاء الله ما هم امیدوار هستم تمام شهروندان ما که تا هنوز قربانیشان را نگرفته و یا هم سودای عید را نگرفتن، اونا هم در بازار بیاین و قربانی و بعضی مسائل و میوه هایی که برای عید ضرورت هستن خریداری بکنن. یک عید پرجم و جوش و رنگین نسبت به عید رمضانی که ما در قرنطینه سپری کردیم، بهترین عید را باید در این عید تجلیل بکنن شهروندان ما. میشه به عنوان آخرین سخنها پیام عیدیتان را برای شهروندان بگویید؟ تشکر، زنده باشین. ما در آخر پیام برای همشهریان ما همی است که بیاین با جمع همدیگر هی را به خوبی و خوشی سپری کنن و با تایید گفته برادر دیگه ما از این پتاقی و از این تفنگچی و صدادار خودداری کنن که باعث اذیت و آزار همشیران میشه و سیاست‌های مردم میشن، یا را چیز کنن. و پیام دیگه ما برای مردم همی است که دست به دست هم بتین، به صلح
چیز سعی کنند، نه به اینکه با یکدیگر جنگ و دیگر کنند نه بین خود بیایم با هم دیگر صلح کنند. تشکر از شما. سلامت زنده باشید. تشکر. خب جهان سپاس از اینا و از اینکه وقتشان را برای ما دادن تا ما باشون مصاحبه داشته باشیم و ما هم انشالله یک یخنی مقبول میگیریم، چون که ما اولخان عزیزی همکار ما هم تا هنوز آمادگی عید را نگرفتیم و مصروف برنامه ها هستیم، برنامه های جدید در عید هستیم و ما هم انشالله خرید خواهیم کرد. بینندگان عزیز باز هم شما را خوش آمدید میگم به ادامه برنامه و به ادامه گزارش ما. در یک دیگری از خوراک فروشی ها هستیم و در مصرف فروشات هستن و با اینا هم مصاحبه می داشته باشیم. سلام وقت بخیر. و علیکم السلام. خوش آمدید برادر عزیز. زنده و سلامت باشین. میشه خود را در نخست معرفی بکنید. محمد عالم هستم، یکی از خوراک فروش های شهر ایبک. محمد عالم جان، چطور از فروشات میوه خشک و دیگه خوراک کباب در این عید؟ نسبتاً به دیگه سالها و دیگه عیدها یک ذره فروشات ما کمتر است، اما باز هم خوب است. مردم قدر توان خود میوه خریداری میکنن. خصوصا عید قربان است، بیشتر مردم ها قربانی داره، میوه تازه است. بازم میوه خشک هم شکر خدا خوب است، مردم قدر ضرورت و قدر توان خود استفاده میکنن. شما خو انشالله در نرخ تغییرات و که نرخ را بالا برده باشین خدا همچین کاری را نکردین. این فضل مرحمت خداوند نسبت به دیگه سالا، نسبت به این قرنطینه و مشکلاتی که وجود داره، امسال میوه خیلی ارزان است نسبت به سابق و نسبت به سالهای قبل. امسال میوه ارزان است که قبلا 1 کیلو کشمش به 200 بود، حالا 1 کیلو کشمش به 120 130 روپیه است که نخود 150 بود، فعلا در 90 روپیه 80 روپیه است. ما خود راضی هستیم، خدا کنه که مشتری‌ها راضی باشن. انشالله تمام شهروندها هم راضی است از اینکه نرخ‌ها هم اینا میگن پایین هست و اینکه اگر شهروندان ما توان اقتصادی ندارن قربانی بگیرن، حداقل میتونن سفرهشان را، دسترخوان عیدیشان را با میوه خشک تزیین بکنن. خب میشه برای ما بگوین که عید بیشتر پررنگ خواهد بود یا عیدهای گذشته پررنگ بود؟ او دیگه آدم چیزی گفته نمیتونه. خود نسبتا خوب است به خاطر اینمی مرض کرونا و بعضی مشکلات های امنیتی شاید نسبت به سالهای قبل یک ذره کم رنگتر باشه، به خاطر که مردم احساس خطر شاید بکنن. ناامنی ها مقدر خوب نیست، امنیت هم داخل شهر هم شاید خوب نباشه، اطراف ها یک ذره مشکلات خدا داره و باز هم مردم با تدابیر پیشگیرانه انشالله که عید خوب و خوش انشالله سپری خواهد کردن. انشالله ما هم امیدوار به این هستیم که عید خوب و بهتر داشته باشیم، پر از صمیمیت و صلح و صحتمندی، دور از گزند کرونا و مسائل امنیتی. تشکر از شما قاری صاحب. میشه به عنوان آخرین سخنها پیام عیدتان بشنویم؟ با خاطر آخرین سخنها پیام عیدی ما همی است که خداوند یک آرامی سرتاسری را به کشور ما افغانستان و خصوصا کشوری که تمام کشورهای اسلامی به وجود بیاره تا مردم بتونن به صلح و صمیمیت و آرامی زندگی خود به پیش ببرن. تشکر از شما. تشکر از شما که وقتی گرانبهای خدا صرف ما کردین. زنده و سلامت باشین. تشکر از شما و ما امیدوار به این هستم که این عید اگرچه کرونا هست و یا هم بعضی مشکلات دیگر، شهروندان ما در کنار خانواده هایشان با لباس های جدید، با قربانی هایشان و با میوه های خشک و تازه شان بتونن یک عید بهتر و بهتر را تجلیل بکنن و در کنار خانواده هایشان باشن. و شما هم لطفاً باز هم از شما خواهش دارم که کرونا را مد نظر بگیرین و دید و بازدیدتان را و این نمیشه منجر به که ما از رفت و آمد در خانواده های ما از دوستان ما دوری بکنیم. میشه با نکات مراعات کردن نکات صحی ما دید و بازدیدهای داشته باشیم، عید را تجلیل بکنیم. جهان سپاس از شما عزیزان شنونده که عزیزان بیننده البته که تا این دم ما را همراه بودین و این بود گزارش عیدی ما. امیدوار هستم یک عید خوب و بهتر در کنار خانواده هایتان داشته باشین. عید را پیش از پیش من هم بنده احمد جان شاهین و از طرف همکارانم برای تمام شهروندان شهر ایبک تبریک و تهنیت عرض می‌کنم.
با یک مریضی. خب دوستان عزیز، حالا هم در کنار یک از شهروندان ما که خب دوستان عزیز، حالا هم در کنار یک از شهروندان ما و همچنان فروشنده مواشی که در مال بازار خیلی گرم است. بازار فروشات فعلا